بعد از مرگش من بیام تعریف کنم بگم آقا سید جواد اینجور بوده، چه فایده؟ رفت بیابره اونایی میشن که تهمت زدن، غیبت کردن، فحش دادن. همونطور که عزیز دلمون قربون این محاسن سفیدشون برم در خونه امام حسین پیر غلام ها ارزش دارن، سایه شون رو سر ما باشه ایشالله، فرمودن نوکر این دنیام سر سفره سید الشهداست، اون دنیام سر سفره سید الشهداست، این منم که خودم رو خراب میکنم، میخوام آبرو نوکر امام حسین رو ببرم. بابا نوکر امام حسین یه فرد عادی رو میبینی تو خیابون، مثلا اگه یه کاری کرد، روایت داریم اگر مؤمن رو دیدی، برادر یا خواهر مؤمن یا مؤمنت یه کاری کرد تو خیابون، 70 بار وظیفه داری بگی آقا انشالله که اینجوریه، انشالله نیتش این نبوده، انشالله اینجوریه. بعد از 70 بار خدا که خداست ستار العیوب، من خاک بر سر چی بیام بگم؟ بیام بگم فلانی رو دیدم این کاره، این کار رو انجام داد، خاک بر سره. یه روزم یه نفر پیدا میشه آبرو تو رو بدتر میبره. مؤمن، این مؤمنی که میگم نه که نماز شب خون باشه و به قول معروف صائم باشه و اینا، نه، مؤمن یعنی علی رو دوست داره، به این میگن مؤمن. خیلی حواسمون جمع باشه. من زیاد حرف زدم پیش حاج آقا و بزرگان و حاج عباس آقا زیر به کرمون بردنه، ولی خب مراسم اربعینشه. ایشالله من تو تشییع جنازه‌شم اون موقعی که گذاشتنش تو قبر اونجا هم گفتم تلقینش میدادن رز نگرد میتو میزنن تو قبر، میگن آقا مثلا فلان مهدی اکبری چه جور آدمی بود، آقا میگن مثلا 40 نفر بگن آدم خوبی بود دیگه خود ازش میگذره، همه گفتن آدم خوبی بود سید جواد. آقا ازش راضی هستی؟ خیلی ها گفتم بله ما راضی. گفتم نه، اون باید از ما راضی باشه، کاری نکرده. گفتن بده؟ بهش گفتم سید مردم میگم بدی. گفت مردم راست میگن، بدی دیدن که میگم بدم، فوشش دادن. گفتن سید مردم فوشت میدن بعضیشون. گفت فدا سرشون، فدا سر آقا. بذار بگم در خونه سید و شهدا باید خاک بشی تا آقا بلندت کنه. انشالله خدا آقا عنایت کنه همیشه سر سفره خودش ریزخور خودش باشیم.